و اینجاست که واقعاً سرگرمی شروع می شود. 4 F-22 رپتور از آسمانی که به نظر خالی می رسد ظاهر می شوند. رادارهای APG-77 اونها هر چیزی رو در فاصله 200 مایلی شناسایی میکنه، در حالی که خودشون تقریباً نامرئی باقی میمونن. خلبان رپتور اصلی با کدهای مختصر که به نظر هر کسی که گوش میده بی معنی میاد چک میکنه. دیسکو 47، شیرین، تصویر پاک، هیچ عاملی. ترجمهش میشه که آسمان‌های پیش رو از تهدید خالی هستند. این 4 F-22 که میبینید بمب افکن‌ها رو همراهی میکنن. برتری هوایی خالصن. هر کدوم با 6 موشک AMRAAM و 2 ساینواندر بارگذاری شدن و آماده اند تا هر جنگنده ایرانی که جرأت پرواز داشته باشه رو سرنگون کنند. پشت اونها 8 F-35 در حال عقب نشینی هستند. نیروی هوایی ایران ممکنه خوب باشه، اما در برابر 2 اسکادران از جنگنده های نسل 5 اونها بهتره توی خونه بمونن. در ساعت 18:39 به وقت محلی بیتوی اصلی شروع به حمله میکنه. خلبان سیستم هدفگیری GPS رو فعال میکنه که به طور همزمان با چندین ماهواره ارتباط برقرار میکنه تا دقتی در حدود 5 فوت رو به دست بیاره. پرتاب کننده چرخشی در محفظه سلاح‌های جلو به چرخش در میاد و اولین بمب رو برای رهاسازی آماده میکنه. زیر تأسیسات فوردو 90 متر از کوه محافظت میشه. در حدود 60 ثانیه ارتش ایالات متحده جغرافیا رو کمی تغییر خواهد داد. اما این تنها واحدهایی نیستن که امشب بمب‌های جنگی رو بر سر میریزن. 2 ساعت قبل در ساعت 17 به وقت استاندارد شرقی 1931 کیلومتر از جایی که بیتوها به حریم هوایی ایران نزدیک میشوند، کاپیتان در اتاق کنترل یک زیردریایی موشکی هدایت شونده احتمالاً USS جورجیا ایستاده و شمارش دیجیتال را بر روی نمایشگر تاکتیکی تماشا می کند. جورجیا مانند هیچ زیردریایی دیگری در جهان نیست. در اصل به عنوان یک زیردریایی موشکی بالستیک کلاس اوهایو که موشک‌های هسته تریدنت را حمل می‌کرد ساخته شده بود. او به یک SSGN زیردریایی موشکی هدایت شونده با هزینه $700 میلیون تبدیل شده. جایی که او قبلا 24 موشک بالستیک هسته‌ای حمل می‌کرد، اکنون 154 موشک کروز تامهاوک رو در خودش جای داده. این بیشتر از قدرت آتش موشک‌های کروز یک گروه ضربتی ناو هواپیمابره که میتونه از دیدیجی‌ها و ناوشکن‌ها حمل کنه. موشک تامهاوک بلوک 5 در لوله‌های پرتاب عمودی جورجیا نمایانگر 40 سال تکامل در فناوری موشک‌های کروزه. هر موشک $2 میلیون هزینه داره و میتونه یک سر جنگی 1000 پوندی رو تا 2414 کیلومتر با دقتی در حد سانتیمتر تحویل بده. دکل فوتونیکس ANBBS1 سطح رو مانند یک پرسیکوپ فلزی میشکافه و یک بازگشت راداری ایجاد میکنه که هر اپراتور ماهری باید اون رو شناسایی کنه. اما ایرانی ها در جای اشتباهی نگاه میکنن. رادارهای ساحلی اونها بر روی آبهای باریک خلیج فارس متمرکز شدن، نه آبهای عمیق‌تری که جورجیا در اونجا پنهون شده. با این حال پرتاب موشک از زیر آب مانند یک بازی ویدیویی نیست. هر تامهاوک در یک محفظه پر از گاز با فشار بالا قرار داره. وقتی فرمان پرتاب میرسه، یک شارژ انفجاری مهر و موم محفظه رو میشکنه و فشار گاز به طور واقعی موشک رو مانند یک درپوش از بطری شامپاین از لوله بیرون میزنه. موشک با سرعت 15 متر در ثانیه سطح رو میشکافه تا زمانی که بستر راکت جامد روشن بشه و اون رو به سمت آسمان شب پرتاب کنه. اما قانون سوم نیوتن سختگیره. هر عمل یک واکنش برابر و مخالف داره. وقتی یک موشک 3000 پوندی رو از یک زیردریایی پرتاب میکنید، زیردریایی میخواد به سمت دیگه یعنی پایین بره. تیم کنترل بالاست، باید در زمان واقعی جبران کنه و آب رو بین مخازن تنظیم پمپ کنه تا عمق مورد نظر حفظ بشه. اگه زیردریایی خیلی کند باشه به سطح میاد و خودش رو به هر راداری در فاصله 80 کیلومتری نشون میده.
اگه خیلی سریع باشه به عمق سقوط میکنه. در ساعت 16:05 به وقت شرقی اولین تامهاوک از سطح اقیانوس بیرون میاد. بستر راکت جامد به مدت 12 ثانیه میسوزه و موشک رو به سرعت 885 کیلومتر در ساعت در حال صعود به ارتفاع کروز شتاب میده. بستر جدا میشه و موتور توربوجت ویلیام F-107 کنترل رو به دست میگیره. اساساً یک موتور جت مینیاتوری که موشک رو با سرعت زیرصوتی بالا به جلو میبره. ارتفاع سنج راداری ANDPW-23 هر موشک ارتفاع دقیق رو نسبت به زمین حفظ میکنه. گاهی به اندازه 30 متر پایین میاد، در حالی که سیستم هدایت تصاویر ماهواره ذخیره شده رو با اونچه که واقعا میبینه مقایسه میکنه. این مثل داشتن گوگل مپسه که نمیتونه مختل، فریب یا سردرگم بشه. زمان پرواز به اصفهان از اینجا 127 دقیقه است. این زمان تصادفی نیست. به طور دقیق محاسبه شده تا 30 دقیقه قبل از حمله بیتو به مقصد برسه و دفاع هوایی رو نرم کنه و برای حمله اصلی ایجاد هرج و مرج کنه. در حالی که دفاع هوایی ایران بر روی بمب افکنهای پنهانکار با ارتفاع بالا متمرکز شده، 30 موشک کروز پرتاب شده از دریا به آرامی از درب پشتی در ارتفاع درختان عبور خواهند کرد. کاپیتان تماشا می کند که موشک ها بر افق ناپدید می شوند. هر یک به عنوان یک مثلث آبی با یک تایمر شمارش معکوس نمایش داده می شود. نقش زیردریایی در عملیات میدنایت همر به پایان رسیده، اما سلاح‌هایی که او پرتاب کرده تازه شروع به کار کردند. لینک داده های دو طرفه ماهواره بلوک 5 به این معنیه که اینها فقط بمب‌های پرنده نیستند. اونا دارای شناسایی هستن. در حالی که به سمت اصفهان پرواز میکنن، تصاویر رو از طریق رله‌های ماهواره‌ای به عقب ارسال میکنن و قابلیت ارزیابی خسارت در زمان واقعی رو فراهم میکنن. جورجیا شروع به نزول به عمق گشت‌زنی میکنه و به درون ترموکلاین میره، جایی که تفاوت دما امواج صوتی رو خم میکنه و شناسایی صوتی رو تقریباً غیر ممکن میسازه. بالای او 30 موشک کروز در حال ساخت تاریخ هستند. اما یک چیز دیگر وجود دارد که آمریکا قبل از ورود بمب افکنهای بیتو به حریم هوایی ایران پرتاب کرده است. امشب در ساعت 16 به وقت استاندارد شرقی یک عملیات بزرگ جنگنده ها به جلو از تشکیل بیتو شتاب می‌گیرد. 4 رپتور F-22 در ارتفاع 15240 متری پیشتاز هستند. به دنبال آنها 8 F-35A در ارتفاع 10668 متری قرار دارند. چند ده فروند FA-18 سوپر هورنت در ارتفاع 7620 متری و 4 عنصر جنگ الکترونیکی را مطرح می کنند. در پشت اونها 10 F-18 دیگر در حال چرخش در خلیج هستند و آماده اند تا در صورت بروز مشکلات وارد عمل شوند. در حالی که چندین KC-135 و KC-46 تانکر در حریم هوایی عراق در حال پرواز هستند و یک هواپیمای RC-135 ریوت جوینت هر انتشار الکترونیکی در فاصله 800 کیلومتری رو جمع آوری میکنه. اینجا محاسبات تاکتیکی است که برنامه ریزی بارگذاری رو هدایت کرده و F-35 ها در یک پیکربندی خالص هوا به هوا باقی موندند. هر کدوم با 4 AM رم مجهز شدند و به عنوان حسگرهای پیشرفته پنهانکار عمل می کنند. ضربه واقعی از 36 فروند FA-18 سوپر هورنت که در چندین اسکادران پخش شدند وارد می شود. برخی از اونها 3 موشک هارمز رو حمل می کنند. برخی دیگر برای نبرد هوایی آماده شدند و برخی دیگر برای اسکورت پیکربندی شدند. نیروی سوپر هورنت حجم قابل توجهی از مهمات رو فراهم کرد. بیش از 60 موشک هارم در صورت نیاز در دسترس بود. ترکیب اون با 8 موشک هارم از گرولرز، این بسته میتونست هر راداری در ایران رو 2 بار هدف قرار بده. F-35 ها رادارها رو شناسایی میکردن. سوپر هورنتس و گرولرز اونها را از بین میبردن. در حالی که F-22 ها هر جنگنده ایرانی که جرأت میکرد در مسیر قرار بگیرد رو از بین می بردن.
بسته ی حمله در یک شعاع 100 کیلومتری پخش می شود و زمینه‌های نظارت الکترونیکی همپوشانی را ایجاد می کند. F-35 ها از مجموعه های جنگ الکترونیکی ANASQ 239 خود برای نقشه برداری غیرفعال از دفاع هوایی ایران استفاده میکنه، در حالی که از نظر الکترومغناطیسی نامرئی باقی میمونن. وقتی تهدیدی شناسایی میشه، اونها داده های هدفگیری را از طریق لینک 16 به سوپر هورنت منتقل میکنن که میتونه از فاصله امن بدون به خطر انداختن پنهانکاری F-35 ها اقدام کنن. 80 کیلومتر به سمت جنوب EA-18G گرولرز سمفونی الکترونیکی خودش رو آغاز میکنه. هر هواپیما 3 محفظه ALQ-99 داره که 30 وات قدرت اختلال رو به طور همزمان در چندین باند ارسال میکنه. اپراتورهای رادار ایرانی تماشا میکنن که صفحه‌های اونها با بازگشت‌های کاذب پر میشود. هواپیماهای خیالی که ظاهر و ناپدید میشوند، فاصله هایی که به طور تصادفی تغییر میکنن، زاویه هایی که هیچ منطقی ندارن. این جنگ اطلاعاتی با سرعت نوره. در ساعت 17:32 یک باتری S-300 نزدیک نتنز کنترل انتشار رو شکسته. رادار کنترل آتش N6E230 داره سعی میکنه از سد پارازیت رد بشه. به محض اینکه این رادار مخابره میکنه، 3 هواپیمای جداگانه راه حل‌های شلیک دارن. یک F-35 ابتدا اون رو از طریق حسگرهای غیر فعال شناسایی میکنه. یک سوپر هورنت داده های لینک رو دریافت کرده و یک AGM-88G رو پرتاب میکنه، در حالی که گرولرز به طور همزمان اون رو برای اختلال واکنشی هدف قرار میده. موشک هارم با سرعت 2.5 ماخ شتاب میگیره. جستجوگر موج میلیمتری اون موقعیت رادار رو به خاطر میسپاره، حتی زمانی که اپراتورهای S-300 متوجه اشتباه خودشون میشن و 15 ثانیه بعد خاموش میشون. دیگر دیر شده است. همراهمون باشین چون ویدیوی دیگه قسمت پایانی این ماجرا هست. پس زنگوله رو فعال کنید و کانال ما رو سابسکرایب کنید تا از ویدیوی بعدی ما جا نمونید.